چه مردم بدونن چه ندونن، من تک تک مردم رو دوست میدارم، یعنی همه رو دوست میدارم، برای همه دعا میکنم. هیچ نمیگم که فلان گروه یا فلان، برای همه دعا میکنم. شما اگر گمان بکنید که در تمام دنیا یه نفر رو مثل آقای خامنه‌ای پیدا بکنید که متعهد به اسلام باشد و خدمتگزار، پیدا نمی‌کنید. از مهمترین شؤون عاقبت خیری رابطه قلبی، دلی و حقیقی ما با این حکیمی است که امروز سکان انقلاب را به دست داریم. ما یک نعمت خدا رو می‌نازیم.